سلام و درود خدمت همه دوستای عزیز، حالتون چطوره؟ خوش اومدید به یه ویدیوی ترسناک دیگه. خانمی به اسم جین متوجه صداهای ترسناک از داخل انباری خونش میشه و زمانی که میره انباری رو چک کنه صداها ترسناکتر میشن، ولی تصویری که توی دوربین جین ضبط میشه واقعا دلهره آوره. Jag har inte varit till bror men från det jag fixade på en bil så Kafan. Hallå? Oh my god. Oh my god, oh my god. Kafan. Sverker, det är bara manna där. Jag känner. Så bara spelar. Som är jävligt creepy. Hallå? Det är ingen där. It's not people in here. Fuck. Det är folk. Hallå? Okej. Ja. Vad fan? Där faktiskt går det. Hallå? Så, liksom. Okej, jag måste ha varit han. Ja. ویدیوی بعدی توسط یه تیک تاکر منتشر شده که قبلا هم یکی دوتا ویدیو ازش گذاشته بودیم. این زن و شوهر مدت ها صداهای عجیب و غریبی میشنون و میبینید که وسایل خونه خود به خود حرکت میکنن. اغلب زمانی که اونا روی مبل میشینن اتفاقات عجیبی رخ میده. یه شب زنگ خونه به صدا در میاد، اما چون اونا منتظر کسی نبودن تصمیم گرفتن زمانی که در رو باز میکنن ویدیو ضبط کنن. Right, so the doorbell's going. We're not expecting anyone, so I'm just filming just in case it is more activity. So weird. There's not even anyone out there. Why is it so bright? What's going on? What the hell? بعد از باز کردن در هیچ کس رو اونجا نمیبینن، اما بعد از اون فعالیت‌های ماورایی بیشتر شد. ولی چند روز بعد یه اتفاق خیلی ترسناکی رخ داد که بیایید تماشا کنیم. What the fuck? It's not the cupboard. Oh, fuck off. What? There's no one in here. Behind the door. There's no one behind the door. Yeah.
What the fuck? یه خانواده کوچیک در حال گرفتن جشن تولد بودن و مثل هر جشنی آرزو میکنن. اما دختر خانواده شب تولد یه هدیه میگیره که با این هدیه خیلی احساسی میشه. اما اون هدیه چی بود؟ یه عروسک به یاد پدرش با آخرین پست صوتی که روی عروسک گذاشته بودن. Press its pause, sweetie. Hey kiddo, hope you're doing well. I'm feeling much better now, so whenever you can, just come visit me, okay? Okay. و در اون لحظه کلکسیون ماشینای آتش نشانی شروع به کار میکنن. چون پدر این دختر آتش نشان بود و اون کلکسیونم برای پدرش بود. That has not worked. That has not worked. اونا معتقد بودن که این پدرشون بوده که روز تولدش به دیدار دخترش اومده. اما این فقط یه اتفاق جزئی بود. اما چند روز بعد اتفاق دیگه‌ای رخ میده که این دختر رو متقاعد میکنه که این واقعا پدرش رو ملاقات کرده. I just missed a call from my dad. He's been gone. Like, I just heard his voice one more time. حدود 1 ساعت قبل دوربین اتاق چیزی ناراحت کننده ای رو ضبط میکنه. اون یه تماس از دست رفته از پدرش دریافت میکنه و ناگهان عروسک ضبط شده خود به خود شروع به حرف زدن میکنه. اون اعتقاد داشت که پدرش مراقبشه، ولی خیلی ها میگفتن اگه روزی از طرف عزیزی که از دست دادین تماسی دریافت کنید، این تماس تلفنی اون نبوده، بلکه یه چیز شرور و ترسناک با شما تماس گرفته. این دختر بعدم متوجه شد که این کار پدرش نبوده، چون باعث میشه اون کاملا وحشت کنه، چون یه شب داخل اتاقش فضایی کاملا تاریکی رو احساس کرد. که بیاین تماشا کنیم. اون دید که درها خود به خود باز شدن. اون فیلم رو پخش کرد تا کمکش کنن تا بفهمه این چیه. مردم معتقد بودن که این پدرش نبوده، بلکه چیزی بود که سعی میکرد از وضعیت آسیب پذیر اون با استفاده از پدرش برای رسیدن به اون استفاده کنه. مردی به اسم جک یه ویدیو ترسناک داخل تیک تاک آپلود کرد. با توجه به اینکه اون معمولا ویدیوهایی رو درباره جادو آپلود میکرد، کاملا غیر عادی بود.
جک حدود 2 سال پیش یه عروسک عجیب رو از یه دست فروش خرید. اون میگفت این عروسک واقعا برام جذاب بود، ولی اون شروع به شنیدن صداهای عجیب از عروسک کرده. برای همین تصمیم گرفت از این اتفاق فیلم بگیره و چیزی که دید ستون فقراتش رو لرزوند. I think I can see it on here. Hold on. Now it's done. Oh, wait, there it is. See if she moves. There it is.